ذلك القائد وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. قرآننا ذلك القائد. بله سلام علیکم، بفرمایید. اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. امروز شما به من فهموندید که باید حقیقت را دریابم و به نام ناب محمدی روی آورم. از شما و شبکه حقتان و شما حقویان عزیز کمال تشکر را دارم. از خدای منان خواهانم که بشار اسد ملعون و خامنه ای جنایتکار که ایشان را حمایت میکند و در خودبیزی اخیر در سوریه همکاری دارند، خدای ایشان را نابود گرداند. تشکر از شما و شبکه حقوی. بله بفرمایید برادر، بلندتر صحبت بفرمایید. خوبین، چه خبر؟ سلامتی؟ زنده باشید، بفرمایید. واقعا از برنامه خوبتون خیلی ممنونم و این برنامه واقعا آموزنده است. سلامت باشید، نظر لطف شماست. واقعا خیلی خوشحال این برنامه‌تون رو مشاهده میکنیم. سلامت باشید. اخبار ایران همش دارن دروغ میگه. بله. و ازتون خیلی خیلی ممنونم. واقعا من خودم قبلا یه شیعه بودیم با برنامه شما موحد شدم. خیلی خیلی ازت ممنون. زنده باشید، موفق باشید، الله متعال شما را حفظ بکنه. واقعا شما را خیلی دوست دارم. سلامت باشید، الله متعال شما را دوست بداره. بله سلام علیکم، بفرمایید. الو. بله بفرمایید. سلام، شبکه سلام. مثال حق، بفرمایید. میخواستم با انصاری صحبت کنم. بفرمایید، شما رو خط هستید برادر گرامی. سلام آقای انصاری، خسته نباشید. سلامت باشید. لطفا خودتون رو معرفی کنید، از کجا زنگ میزنید برادر عزیز؟ من باوری هستم از بلوچستان. بفرمایید برادر عزیز و گرامی. ببخشید من برنامه شما یک دو ماه دنبال میکنم و هر حرفی هم که شما میزنید من در مورد تحقیق کردم و الان از طرف خودم کتاب کافی کلینی و مجلسی رو با همه غزینی همه رو میزنم به دیوار و موعد میشم. اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. الله اکبر. و به همه شیعیانم توصیه میکنم که برن تحقیق کنن. الله اکبر. این مزخرفاتی که اینا میگن همشون مزخرفه، همشون باطله. برن تحقیق کنن، به اون چیزی که میخوان میرسن انشالله. و از خدا بخواد که راه راست رو به اونو نشون بده. آمین آمین. دیگه عرضی ندارم، خیلی از شما متشکرم. تشکر. و از برنامه خودتون تشکر میکنم. زنده باشید، خدا نگهدار شما، الله متعال شما رو حفظ بکنه و ثابت قدم بداره در این راه. ایمان کی کرن، هدایت کی شمع، وصال اردو.